قرص‌هایی که باعث مرگ میشن. اغلب اینا داروهای غیر نسخه‌ای معروفی هستن که همه ما به راحتی از اونا استفاده میکنیم، اما از عوارض خطرناک اونا آگاهی نداریم. برخی از اینا مسکنایی هستن که افراد برای دردهای خفیف روزانه از جمله سردرد از این قرص‌ها استفاده میکنن که میتوان از این موارد به استامینوفن اشاره کرد که همه ما به راحتی در موقعیت‌های مختلف از این قرص استفاده میکنیم و حتی به دیگران هم پیشنهاد میدیم. سلام و درود همراهان همیشگی. هدف من از انتشار این ویدیو بالا بردن سطح آگاهی و سلامت شما عزیزانه و مطلع کردن از عوارض داروهایی به ظاهر بی خطر که ممکنه ناخواسته دچار عوارض این داروها بشین و سلامتیتون به خطر بیفته. داروهای غیر نسخه‌ای در مواردی اثر بخش و بی خطر هستن که به درستی تجویز بشن. اما این داروها و حتی داروهای گیاهی در صورت استفاده بی‌رویه عوارض جانبی مرگباری خواهند داشت. سوء مصرف داروهای غیر نسخه‌ای معمولاً در میان نوجوانان 13 تا 16 سال متداوله، چون که میتونن این داروها رو اغلب به راحتی از قفسه داروهای والدین پیدا کنن. علاوه بر این، جوانان و نوجوانان ممکنه دچار سوء مصرف این داروها بشن. اونا اغلب این داروها رو همراه با مشروبات الکلی و گاهی حتی با مواد مخدر استفاده میکنن. در این صورت همین داروهای بی خطر به ظاهر میتونه منجر به مرگ بشه. معرفی چند نمونه از قرص‌هایی که سلامتیتون رو به خطر میندازه. فهرست داروهایی که در حال حاضر بیشتر از سوی نوجوانان مورد استفاده قرار میگیره رو بشناسیم. مورد اول دکسترومتورفانه، یه داروی ضد سرفه که بسیاری از مردم هنگام سرماخوردگی از این دارو استفاده میکنن که بدون نسخه هم فروخته میشه. آمار در آمریکا نشون میده که از هر 10 نوجوان 1 نفر دچار سوء مصرف این دارو میشه. مصرف دوز بالای این دارو سبب سرخوشی، اغراق در تشخیص رنگ و صدا، توهم میشه که عوارضش ممکنه بیشتر از 6 ساعت طول بکشه. اما عوارض خطرناک سوء مصرف این دارو شامل کاهش قدرت هوشیاری، استفراغ، از دست دادن حرکات عضلانی، حملات عصبی، تاری دید، خواب‌آلودگی، تنگی نفس و تپش قلب میشه. این دارو در صورت مصرف همراه با مشروبات الکلی یا سایر داروها در دوزهای بالا خطر مرگ رو در پی داره. مورد دوم، قرص‌های مسکنی مثل ایبوپروفن نوجوانان و جوانان به دلیل اینکه ترجیح میدن همیشه حالشون خوب باشه تا به کارهای روزمرهشون برسن، از مسکن‌های نظیر استامینوفن و ایبوپروفن بیش از میزان توصیه شده استفاده میکنن. اونها تصور میکنن با مصرف بی‌رویه اثر این داروها سریعتر میشه، اما به عوارض جانبی آن فکر نمیکنن. در صورت مصرف بی‌رویه استامینوفن کبد از کار میفته و خونریزی معده و نارسایی کلیوی رو در پی داره. در صورت استفاده از دوز بالای ایبوپروفن خطر حملات قلبی نیز افزایش می‌یابه. همراهان عزیز، اگه تا اینجای مطالب براتون مفید بوده، جهت حمایت از من لطفاً کانال رو سابسکرایب و زنگوله کنارش هم فعال کنید تا اولین نفری باشین که ویدیوی آموزشی بعدی منو تماشا میکنید. مورد سوم، قرص‌های مخصوص بیماری سفر یا بیماری حرکت، عارضه‌ای که در حین مسافرت به دلیل عدم تعادل در سیستم گوارش داخلی رخ میده و شایع‌ترین علائمش هم سرگیجه، تهوع، استفراغ و خستگیه. قرص‌های بیماری سفر محتوی دیمینهیدرینات یا دیفینهیدرامین هستند که مصرف دوز بالای اونا سبب احساس توهم شدید شبیه به عوارض مصرف مواد روانگردان میشه و اغلب دوزی که سبب بروز این علائم میشه با توجه به وزن و مقاومت بدن متغیره. مصرف دوز بالای این قرص سبب ضربان قلب نامنظم و حمله قلبی و مرگ میشه. مورد بعدی قرص‌های رژیمی هستند
که مصرف این قرص‌ها با دوز بالا میتونه سبب سرخوشی خفیف بشه، اما سوء مصرف این قرص‌ها سبب بروز برخی نارسایی‌های جدی تغذیه‌ای میشه. مصرف بی‌رویه این قرص‌ها معمولاً از خوردن تعداد کم قرص برای کاهش وزن شروع میشه، اما این داروهای غیر نسخه‌ای به تدریج به یک اعتیاد شدید تبدیل میشن. بسیاری دیگر از انواع قرص‌های رژیمی عوارضی نظیر مشکلات گوارشی، ریزش مو، بیخوابی، اضطراب، التهاب و نارسایی کلیوی و از دست دادن آب بدن میشن. مورد بعدی ملین‌ها و مدرهای گیاهی هستند. این داروها مانند قرص‌های رژیمی از سوی نوجوانان و جوانان مورد استفاده قرار می‌گیرند. قرص‌های گیاهی ادرارآور معروف به قرص آب که برای کاهش وزن استفاده میشن. به همراه قرص‌های ملین سبب از دست دادن شدید آب بدن و املاح و مواد معدنی حیاتی بدن میشن که این املاح اسیدیته خون، آب بدن و عملکرد عضلات رو تنظیم میکنن که با از دست دادن آب بدن فرد دچار عارضه جدی بیماری میشه. ششمین مورد و مرگ‌آورترین قرص‌های تقویت جنسی هستند. زمانی که این داروها همراه با مشروبات الکلی مورد استفاده قرار میگیرن یا با دوز بالا مصرف میشن، سبب بروز مشکلات جدی قلبی میشن و خطر مرگ رو در پی دارن. مورد بعدی قرص‌های کافئین و نوشابه‌های انرژیزا هستند. این قرص‌های غیر نسخه‌ای با هدف افزایش انرژی باعث سوء مصرف میشن. مصرف دوز بالای کافئین سبب هدر رفتن زیاد آب بدن و ریفلاکس معده و بروز دلهره و اضطراب و نامنظمی ضربان قلب میشه که این مسئله عمدتاً به مرگ ناگهانی به ویژه در افرادی که سابقه بیماری قلبی دارن میانجامه. آخرین مورد آرامبخش‌های گیاهی یا همون نشاط‌آورهای گیاهی هستند. این داروها ترکیبی از گیاهان دارویی ارزان قیمت هستند که به صورت قانونی و به شکل قرص به فروش میرسند. این نشاط‌آورها به صورت خوراکی، استنشاقی و دخانی مصرف میشن و باعث سرخوشی و افزایش سطح هوشیاری میشن. اما استفاده از این داروها و مکمل‌های رژیمی در آمریکا ممنوع شده چون که احتمال اووردوز شدن با این داروها بسیار بالاست، زیرا میزان دوز مؤثر در افراد مختلف بسیار متغیره. عوارض جانبی این داروها بسیار خطرناکه و شامل مواردی نظیر اسپاسم عضله، افزایش فشار خون، حملات عصبی، حمله قلبی و سکته مغزی و در نهایت منجر به مرگ میشه. همراهان گرامی، امیدوارم که مطالب این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لطفاً جهت حمایت از من کانال رو سابسکرایب و در گروه‌های خانوادگی به اشتراک بگذارید و مراقب سلامتی خود و خانواده‌تون باشین تا دچار عوارض ناخواسته این داروها نشن. خدا نگهدار.